رسیدیم به انتهای رج 33. بست انتهای رج رو میزنم. با یه بست میام روی پایه وسط، چون رو پایه اول و سوم بافتی نباید انجام بدم و فقط رو پایه وسط باید بافت انجام بدم. یک زنجیره میزنم روی پایه وسط، یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و 2 تا زنجیر. خب ببینید میرسیم به این قسمت ذرتی. روی ذرتی که بافتی انجام نمیدیم، روی پایه بعد از ذرتی 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و تبدیلش میکنم به ذرتی. 4مین پایم بافته شد. از پایه اول ذرتی رو میبندم، یک زنجیره میزنم روی پایه وسط، یک پایه بلند برجسته از رو، روی پایه داخلی 2 تا پایه بلند برجسته از رو باید بافته بشه. 2 تا زنجیره میزنم. روی این 5 پایه باید رو هر کدومش یک پایه بلند برجسته از رو بافته میشه، یعنی بدون تغییر این 2 رج. دو تا زنجیره میزنم. روی پایه وسط، پایه اول و آخر هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو روشون بافته میشه. دومین پایه. روی بقیه پایه های وسط هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو بافته میشه. و گفتم روی پایه آخر هم 2 تا پایه بلند برجسته از رو، چون فرم گلبرگمون باید حالت قرینه باشه. 2 تا زنجیره میزنم. دوباره میرسم به 5 تا پایه این سمت، روی هر کدومشون یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم. دو تا زنجیره و میرسیم به این قسمت کار که روی پایه داخلی تر 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم. روی پایه وسط یک پایه بلند برجسته از رو بافته میشه. روی پایه کنار ذرتی هم 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم و تبدیلش میکنیم به ذرتی. این قسمت بافت تا چندین ردیف بعد تکرار میشه، یعنی تغییری ما تو این قسمت حاشیه اطرافش نداریم. خب از پایه اول ذرتی رو میبندم، 2 تا زنجیره میزنم، مجدد میرسم به این قسمت. روی پایه اول و سوم بافت نداریم، فقط روی پایه دوم بافت انجام میدم و 2 تا زنجیره میزنم. ببینید بافتمون به این شکل داره میشه. ببافید تا انتهای رج. بر بست انتهای رج برمیگردیم. به انتهای رج 34 رسیدیم. بست انتهای رج رو روی گندمی پایه اول رج میزنم. ببینید ما از اینجا تا این
پایه‌ای که قرار روش ذرتی ببافیم باید بست بزنیم بریم جلو. پس من یه بسته دیگه روی این زنجیره، یه بست روی زنجیره کناریش، یه بست روی ذرتی و با یه بست میرم روی گندمی اون پایه‌ای که قرار روش ذرتی ببافم. پس الان روی این پایه بعد از ذرتی شروع میکنم 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و باهاش ذرتی درست میکنم. 2 3 و 4. قلاب رو وارد میکنم تو قسمت قلابم یه مقداری کلوفته. خب یک زنجیره میزنم روی پایه بعدی، یک پایه بلند، روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو. پایه قبلی هم برجسته از رو بود. خب 2 تا زنجیره میزنم. من این مکرمم یه مقدار سنگین شده، آویزون میشه و بافته و سخت میکنه برام. روی 5 تا پایه 5 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. دو تا زنجیره میزنم. میرم روی این 9 تا پایه، رو هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. اینم 3 پایه آخرشو میبافم و حد فاصلشون 2 تا زنجیره است که این 2 زنجیره رو میزنم. میرسم به 5 تا پایه این قسمت، رو هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. دو تا زنجیره میزنم و میرسم به این قسمت حاشیه‌ام در واقع که روی اولی پایه 2 تا پایه بلند برجسته از رو بافته میشه، روی دومی یک پایه بلند برجسته از رو، روی سومی و کناری ذرتی 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و تبدیلش میکنم به ذرتی. دو تا زنجیره میزنم. توی این قسمت وسط هیچ بافتی انجام نمیدم، مستقیما میرم روی این پایه کناری ذرتی و 4 تا پایه میبافم و ذرتی میسازم باهاش. ببینید به این شکل شد. این قسمت گلبرگمون داره پهن‌تر میشه. اینجام که ذرتی ها کنار هم دیگه قرار گرفت.
تا انتهای رج ببافید. در بست انتهای رج برمیگردیم. خوب رج 35 رو تا انتها بافتیم. بست میزنم به ابتدای رج که همون گندمی پاپکورنم هستش و با یه بست دیگه حرکت میکنم تا خودمو برسونم به پای اول بعد از ذرتی. یعنی 2 تا بست ناچارم بزنم که خودمو برسونم. همینجا یک زنجیره میزنم، میرسیم به این پایه بعد از ذرتی رو 4 تا پایه بلند برجسته از روش میبافیم و به ذرتی تبدیلش میکنیم. سه و 4مین پایه. از گندمی ابتدا میگیرم و ذرتی رو میبندم. یک زنجیره میزنم. پایه بعد از ذرتی یک پایه بلند برجسته از رو طبق هم الگویی که داشتیم ببخشید نخم گره خورد. پایه بعد از یعنی پایه دوم بعد از ذرتی که 2 تا پایه بلند روش باید ببافم و 2 زنجیره میزنم. خب توی رجش 36 ببینید این 5 پایه رو که این قسمت داشتیم 2 تا اولیا رو باید ادغام بکنیم، یعنی پایه بلند نیمه رو اولی، پایه بلند برجسته از روی نیمه رو دومی و این 3 تا نخ رو با هم ادغام میکنم. پایه سوم رو به صورت پایه بلند برجسته از رو میبافم و پایه 4 و 5 رو هم باید ادغام بکنم. پایه بلند برجسته از روی نیمه روی 4 و روی 5 هم پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم و ادغام میکنم. 2 تا زنجیره میزنم. این 9 تا پایه‌ای که این وسط داشتیم رو به طور کامل رو هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو باید ببافم. من میبافم برمیگردم. 9 تا پایه رو بافتم. 2 تا زنجیره میزنم. میرسم بازم به این 5 تا پایه. 2 تا اولیا رو به صورت 2 تا پایه بلند برجسته از رو نیمه میزنم روش، ادغام میکنم. پایه سوم به صورت تک پایه بلند برجسته از رو بافته میشه. پایه 4 پایه بلند برجسته از روی نیمه، پایه 5 هم پایه بلند برجسته از روی نیمه و ادغام میکنم و 2 تا زنجیره میزنم. مجدد میرسم به این بافته حاشیه‌مون روی اولین پایه داخلی افزایشی باید باشه. 2 تا پایه بلند برجسته از روی وسطی یک پایه بلند برجسته از رو و روی آخری یعنی قبل از ذرتی 4 تا پایه بلند برجسته از رو بافته میشه و به ذرتی تبدیل میشه. و 4 از پایه اجازه بدین از اینجاست 2 تا زنجیره میزنم. ببینید میرسیم به این قسمت. ما باید روی این پایه بلندی که توی رج قبل داشتیم یک پایه بلند بزنم. ببینید به این صورت یه پایه بلند میزنم، 2 تا زنجیره میزنم و مستقیما میرم تو حاشیه این قسمت، یعنی روی پایه بلند اول 4 تا پایه بلند میبافم، رو پایه بلند دوم یک پایه بلند، رو پایه بلند سوم 2 تا و به ترتیب این قسمت رو انجام میدیم طبق الگویی که آموزش دادم. ببینید به این شکل میشه. این قسمت داره جمع میشه. این 9 تام که فعلا خودش بافته میشه. پس تا انتهای رج 36 ببافید، برمیگردیم.
رج 36 تموم شد. بست انتهای رج رو به گندمی کنار ذرتی میزنم. با یه بست دیگه حرکت میکنم تا خودم رو برسونم به پای بلند کنار ذرتی. همینجا یک زنجیره میزنم. ببینید این قسمت کار چون دائم تکرار شده، من فیلم رو قطع میکنم، میبافم و برمیگردم. یعنی روی این باید ذرتی ببافم، روی وسطی یک پای بلند برجسته از رو و روی آخری 2 پای بلند برجسته از رو. من اینو میبافم و برای ادامه کار برمیگردم. خب این قسمت بافته شد. 2 زنجیره میزنم. ببینید روی این پایه ها اگه خاطرتون شه رج قبل ما یه ادغام داشتیم، یه پایه بلند تک و یه ادغام. این 3 پایه رو باید ما ادغام بکنیم، یعنی روی اولی یک پایه بلند برجسته از روی نیمه، روی دومی یک پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم و روی سومی هم یک پایه بلند برجسته از روی نیمه. 4 نخ میمونه. این 4 رو با هم یکی میکنم و 2 زنجیره میزنم. این قسمت هم همین کار رو باید بکنیم. 9 پایه داشتیم. 9 پایه بلند برجسته از روشون میبافیم و یعنی تغییری تو این قسمت انجام نمیشه. به این صورت رو هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم. 9 پایه رو بافتم به خاطر اینکه فیلم خیلی طولانی نشه. 2 زنجیره میزنم و مجدد میرسم به این پایه هامون که رج قبل اولی و آخری رو ادغام کرده بودم. پس دور پایه بلند و پایه ادغام رو یه پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. دور وسطی یک پایه بلند برجسته از روی نیمه و دور ادغام آخری یه پایه بلند برجسته از روی نیمه. 4 نخ رو با هم یکی میکنم. 2 زنجیره میزنم. مجدد میرسم به این قسمت کار. روی اولی 2 پایه بلند برجسته از رو، بهتره اینم ببافم و ادامه کار رو نشون بدم. خب این قسمت هم بافتم. 2 زنجیره زدم. ببینید میرسیم به اینجا که ما یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند، 2 زنجیره داشتیم. دور این پایه بلند رو یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 زنجیره میزنم. مجدد دورش یک پایه بلند برجسته از روی دیگه میبافم و وی درست میکنم و 2 زنجیره میزنم و مستقیما میام روی این پایه ذرتی، پایه بلند برجسته از رو و 2 پایه بلند برجسته از رو. یعنی مستقیما من باید بیام اینجا روی این پایه شروع کنم ذرتی ببافم. درسته؟ طبق چند رجی که تا الان بافتیم، ذرتی، پایه تک و 2 پایه. به همین ترتیب ببینید کارمون به این شکل میشه. یواش یواش این قسمت خیلی جذاب میشه. یه بافت خاصی باید روش انجام بدیم که واقعا زیبا میشه. ببافید تا انتهای رج. برای ادامه کار برمیگردیم. رج 37 هم به پایان رسید. بست انتهای رج رو به گندمی ابتدای رج میزنیم. با یه بست حرکت میکنیم به سمت پایه بعد از ذرتی با 2 بست در واقع. یه زنجیره میزنم. این قسمت طبق معمول بافته میشه. روی این پایه ذرتی میسازیم با 4 پایه بلند برجسته از رو. روی این پایه یک پایه بلند برجسته از رو و روی این پایه 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم و ادامه کار رو خدمتتون نشون میدم. خب این قسمت رو بافتم. رج 38 ما الان تو روی این قسمت باید گلبرگ بسازیم. ببینید من روی این پایه 2 پایه بلند برجسته از روی نیمه باید ببافم.
میام پایین تر روی این پایه 2 تا پایه بلند برجسته از روی نیمه، روی این پایه 2 تا پایه بلند برجسته از روی نیمه و روی این پایه همینطور. یعنی میشه 8 تا پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. روی 5مین پایه 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه و روی پایه 6م فقط یه بست میزنم. ببینید شروع میکنیم به بافتن. روی این پایه اول 1 پایه برجسته از روی نیمه، اجازه بدین من به این صورت بگیرم بافتو که دیده بشه. ببینید قشنگ اینجا مشخصه کاملا. دومین پایه بلند برجسته از روی نیمه، بعد میایم لول پایین تر. نگاه کنید اینجا 1 پایه برجسته از روی نیمه. الان روی پایه دوم بافتم، یعنی تا الان 4 تا پایه بلند برجسته از روی نیمه بافتم. میریم به پایه سوم، یعنی یه طبقه پایین تر 2 تا پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. ببینید کاملا اینجا مشخصه وقتی که به پهلو بگیرید. بعد پایه 4م به همین صورت 2 تا پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. نگاه کنید الان شما قشنگ میتونید بشمرید 2 4 6 و 8 و با نخ اول میشه 9 تا نخ روی قلابم هست. روی پایه 5م 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم و دیگه نخ نمیندازم دور قلاب. میرم روی پایه 6م 1 بست میزنم. خب حالا باید شروع کنیم به کور کردنشون. اولی رو تکی کور میکنم، بعدی ها رو 2 تا 2 تا. ببینید 2 تا نخ رو میگیرم 2 تا تا انتهای کار 2 تا 2 تا کور میکنم. ببینید گلبرگمون داره ساخته میشه. تا زمانی که این اولی بمونه و این آخری که کور کرد. نگاه کنید این فرم گلبرگمونه. یه نخ میگیرم دور قلاب. ببینید اینجا ما رو اون پایه ادغام داشتیم میبافتیم. اولین پایه ادغام سمت راست و من الان شروع گلبرگم از اونجا بود. حالا آخرین پایه ادغام از سمت چپ اونو میگیرم. یعنی ببینید باید نخ بندازم دور قلاب. روی اولی مثل همین سمت 2 تا پایه بلند برجسته از روی نیمه. روی دومی ببینید ردیف آخر رو ما باید روش ببافیم. 2 تا پایه بلند برجسته از روی نیمه. میایم نگاه کنید قشنگ سوراخاش معلومه. روی سومین ردیف 2 تا پایه بلند برجسته از روی نیمه. روی 4مین ردیف 2 تا پایه بلند برجسته از روی نیمه. تا اینجا که ما 4 تا بافتیم تعداد نخامون با این سمت فرق داره چون از اول 2 تا روش بود، پس نمیتونیم بر اون اساس بشماریم. فقط حواسمون هستش که رو 4می هم بافتیم. روی 5می 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافیم و روی 6می 1 بست میزنیم. خب اولی نخو که به تنهایی کور میکنم، بعدی ها رو 2 تا 2 تا کور میکنم. ببینید آهسته میبافم که تشخیصش بهتر بشه. تا زمانی کور میکنیم که 3 تا نخ رو قلاب بمونه. بعد این 3 تا رو با هم کور میکنیم. نگاه کنید این فرم گلبرگمونه. ببینید روی این قسمت بافته شد. 2 تا زنجیره میزنم. میرسیم به این 9 تا پایه بلند برجسته از رو هر کدوم یک طبق معمول میبافیم، یعنی تغییری انجام نمیشه تو این قسمت. رو هر کدوم 1 پایه
بلند میبافم. اینو من تا انتها میبافم، بهتون نشون میدم. خب من این 9 تا پایه بلند برجسته از رو بافتم، چون این قسمت هیچ تغییری نباید میدادیم به خاطر اینکه فیلم کوتاه‌تر بشه این کار کردم. خب ببینیم میرسیم به این قسمت ادغام. دوباره اینجا باید گلبرگ بسازیم. پس ببینید این ابتدای ادغامه. نگاه کنید این پایه اول ادغام و این پایه آخر ادغام. شروع گلبرگامون از این 2 تا پایه است. خب پس من باید از روی این ببافم، رو پای بعدی به همین ترتیب بیام پایین. بازم بافتم رو به این صورت دستم میگیرم، از پهلو راحت تر میتونم ببافم. این پایه اولم بود. 2 تا پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. روی ردیف پایین ترش 2 تا پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. روی 3مین پایه پایین تر به همین صورت 2 بار برجسته از روی نیمه میبافم. روی پایه 4م 2 تا پایه بلند برجسته از روی نیمه. روی پایه 5م 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم و روی پایه 6م دیگه نخ نمیگیرم و فقط یک بست میزنم. اولی رو به تنهایی کور میکنم، بعد 2 تا برای اینکه گلبرگمون ساخته بشه. ببینید به این صورت. خب تا زمانی که 2 تا نخ روی قلاب بمونه مجدد نخ میگیرم، میرم روی پایه آخری ادغامم. اولی رو 2 تا پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. دومی 2 تا. سومی 2 تا. چهارمین پایه هم 2 تا، روش برجسته از روی نیمه بافته میشه. پنجمی 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه و 6می بست میخوره به این صورت. خب اولی رو به تنهایی کور میکنم، بعد 2 تا زمانی که 3 تا نخ روی قلاب بمونه و اون 3 تا رو با هم دیگه کور میکنم. سه تا نخ مون، این 3 تا رو با هم کور میکنم. ببینید گلبرگامون به این شکله. نگاه کنید، از نیم رخ نشون بدم. ببینید به این شکل میشه. بعد 2 تا زنجیره میزنم. این حاشیه رو به خاطر اینکه وقت گرفته نشه میبافم و برمیگردم. خب این قسمت رو دیگه اینقدر بافتید که کاملا مسلط هستید بهش. روی اولی 2 تا پای بلند برجسته رو بافتم، روی وسطی 1 دونه و روی قبل از ذرتی 4 تا میبافیم، ذرتی درست میکنیم. 2 تا زنجیره میزنیم، میرسیم به این قسمت فرم وی شکلمون. روی پای اول وی شکلمون 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 تا زنجیره میزنم، داخل فضای زنجیره 1 پایه بلند معمولی میبافم، 2 تا زنجیره میزنم و روی دیواره وی شکلمون 2 تا پایه بلند برجسته از رو میزنم. به این صورت شد و 2 تا زنجیره و ادامه کار همین قسمت، یعنی این قسمت حاشیه بافته میشه. روی این قسمت گلبرگ میبافیم، این سمتش و این سمت
9 تا پایه بلندای برجسته از رو کامل بافته میشه بدون تغییر. دوباره میایم این قسمت گلبرگ و روی این قسمت گلبرگ بافته میشه و دوباره میرسیم به این قسمت حاشیه کار. پس ببینید کارمون توی این رج به این شکل شد. نکنه خیلی زیباست. ببافید تا انتهای رج. برای شروع رج 39 برمیگردیم.